بله به فکر گندم باشیم به خیلی خوشیم. باش که میاد زنگه به این به چی خالی خوب بزنم سعی کنم گندمی هست قرار کرده بستونیم ذخیره کنیم به کاره. گندم چیز یک آدم مگر داشته باشه. سلام بچه خاله جان، اشته هستیم خوبیم؟ خانواده خوبم؟ خاله من خوبم؟ سراواده همگی خوبم؟ خود شما خوبی؟ شکر زنده باشین سلامت باشین همگی خانواده من خوبم. شما سلام میگفتم. شکر زنده باشین سلامت باشین. میگم بچه خاله برات از مزاحمت ای بود که ما به شما زنگ زنم بگم سعی کنم خود شما گندم داریم ما دارم همسایه شما دارم به اون جایی که شما میشینیم علی سراخ پرسونی بشیم گندمی هسته و ما شما پیدا کنیم که من یک دو خروار گندم هم بستونم. نه خیلی نماییم نه 10 خروار 5 خروار نه ما 2 خروار گندم بیشتر نماییم. بیخی سیه یعنی به خونه چندی هستم میگم حساب پاکا براده ما و شما گپانیه شما همون که بم سر خرمند به مردم میدید همون به همون قیمت هم با ما حساب کنید. خوب یعنی به همین سدیه دیگه به همین خونه صدری پی بیخی سیه بچه خاله جو بیخی سیه. یعنی من میگم 2 خروار چند میشه پولایی 20,000 بیخی سیه. من به دست آن برار خواه باز 20,000 ری میکنم 500 هم کرای موتر ری میکنم دکار با بی زحمت کار وقت گندما خود لد کردیم به دست عباس به موتر خواهیم دادیم بیاریم پول کرا موتر شما به جمع پول تیلی به جمع من به دست عباس پولا گندما شما را ری میکنم 500 هم به شما ری میکنم که موتر پول تیلی داد با اونا بی زحمت بیاریم. خیر بینیم خیر تا 10 روز دیگه ما دوگوجی آردی بستندم به خونه بستندم داریم تا 10-15 روز دیگه دل جمع باشیم گپی نیه. خوبه من عباس ری میکنم پولا رو ری میکنم شما دیگه با اونا رو به خیر خوشی با فکر اونا باشیم. خوبه خداحافظ سلام هم بگیم به خاله مینه خانواده خداحافظ. عباس جو خود به چه خالی ما گندم داره بفهمیدی برو به پیش مادر سه که پولار با کجا مدشتم از اونا بستو موتور خسواشو قرار کرده بخی برو تیز نری عباس که من یک دو دفعه طور بدید و موتور خیلی تیز اینی کردی یکی هم پولار به دست گیلن ندی او بوم میکنه او عقل کمال بودی نداره و اتچک بیعقله پولار به دست از او ندی پولار به دست خود رمضان بدی بفهمیدی 2 خروار گندم استونی 2 خروار گندم استونی خوب بگرم پولار بستونم برم دست رمضان مدر این پخته بکنم به سر همسایه سر همسایه هم برو جودی بیام. ساعت خوبه خیلیته چشما ما روشن باشه مدر تدا یک کمانو اشتنه بچه خاله جنجره خیلیت که تیراستی جنجره چی عجب بریم خونه بریم بیا جنجره چیگه باید خوبه خیلیت بچه خاله شکر زنده باشی خوبه شکر اشته برم خاله من خوب به اصلا میگم چی عجب بیا از تو بود تگاه چی؟ سکه چند کسی چند من گندم دادی بالی ازی؟ گندم ندادم پول دادم پول؟ کجا خاله من؟ کی؟ خاله من خاله من اونو برات تعمیر نگم
انا خاطری دختر عمم این تلفن مثل که بچه خود خدا میداده بچه خود خدا میداده نه چی شده انا مادر گفتم بیاین که برای شما به چیز بریم به تشفاخونه خب رفتم به شهر رفتم رمزونم به سهران من بیامدم که قرار امریکا ما یک کمکی به علمیه ببار کنم خب به علمیه ببار میکنم من چیزه من به علمیه یاد دارم خب من که به علمیه پخته نمیکنم یاد دارم میگیرم به تایم رو با میندازم خب کردن ما باید تو یاد داری نه خب کتامی دیگه یاد داری یاد دارم من چیز میکنم باشه شب به علمیه بخورم ما میرم کار دارم بخونش بکوش کنیه خب رمزون خودی پیار ما چیز دارم خونه میایه کی؟ رمضان نه رمضان پیار ما سر زمین های خیلمان دستور جمع میکنه همین رو داره خیلی خوشی ها دردنیه یا بخور کنو دست نماده بیامده که لط نکنی لط دستوری می جمع میکرده فقط گفتم اومده بشه 10 روز 9 روز نگه بخیر حالا پولا دست کی بود؟ تو بخودم خب بعد جمع نسیده من به کسی خوب قایم نکنم نه گله جانی پولا تو نه که تو کسی خوب قایم کنی چرا؟ این پولا خیلیه خیلی چنده؟ 20,000 پوله 20,000 شما داری بخونی خودم کردن تو من های گله جان خاطر این پولا تو خیلیه فهمیدی؟ من ساعت بگی بدیش کنم نه خب پر چکار کنم مگر آره ممتیاره من ممتیار کنم خب پنمونو بخوری که برای خودت تو سر رو بپیش چی؟ نونتیاره گیلر نونتیاره آره به میان بستو نونتیاره پس با میان خود تیار که برای خودت سر زمین ها خب پولا اگه پولا این پولا تو خیلیه آفرین قیافی من نمیخونه میشه آفرین تو میگی بشی چای بکن بیارم نه پولا قیافی تو نمیخواه نکن میدارم خوبه چشم گوش کرده نمیده خوبه این روزا که کاروان خیلیه خیلیه مادر به کمر چی جو؟ اما جو بچه خاله جمعی چه در بگیرد تو پوست خدا وقتی گیرد چکار میکنی؟ عادی بودو پیرک ماسته بزنی چه خوب کجاه؟ چه خوب دست رو نگیرد چه خوب چیش کن یار گیله خوب دیونه ای تو برد اونا پیازه عادی بودو دیگه ما پیاز هم میدازه تبینی بیت کارا خونه اگو کی امروز کی گیله که تو از این دیونه گفت فارغ شی تو صاحب کو چی گا پای دیگه خیرتی پیازا خوش کنم ها کردم به مردم جان محبوب کل عالم رزاست بم رنگ زردم های به خاطر تو نازنی نباشه به مهرت چی میخوایم بگردم ای جان محبوب تو گردن تو من وقتی میخوندن هسته هم که میری به 2 ساعت دیر نمیایی این بیچاره های دیگه کار میکنن اینا واسه هرمون دارن که ما بخونم اینا هم مثل تو همیت بیکاره هم که تو میشونم که تو بخونی اینا هم چوب سعی میکنم اولی اما بعد اینا بار میکنم میرم مخونه خود کسی که کار کنه بعدی نمیای میفهمه که مور نمیگم بعد تو مامار هم میگی دیگه مامار نمیگم مثل تو همیت تنبلا شعباسل میگم ودا برو دیگه ای کمزون اونی کجیر و عباس خب تو بدونه چی که داری برو های بیایی دلی بارا به دست بگیری یکی دیگر بخصا جلو فرخون دیگر بخصا جلو دلی کیاری ما دلی کیاری ما زنده باشی سلام علیکم ایلا گشتنی جنجره و خیریاته گشتنی عباس جنجره خیریاته پایه جنجره ماما پرگل میشی که جی جان بچه خاله جو ایلا تو برو فرمان
یا خوبه بچه خاله جو باشه اینا رو ببرن چپا نشه بار کنه زودی بیایی زودی بیایی خوبه چشم اشتنی عباس خوبه بخیره میگی یا راستی بخیر یادت شکر میگم بچه خاله بله آخه ما شما گندم خریدم خب بخیرید یا پولا کاش شما رو بدادم حتی پول کلا متر شما رو هم بدادم ولی همین گندم ها چکار شد دیگه آخه بچه خاله جو شما گندم ها رو بخریده بودیم 10-15 روز پیش بخریدیم حال خود گندم گرون شده خب بو شده دیگه من چه کار کنم که شده من پول خوبه دادم گندم ها رو از شما بخریدم شما دقیقه بیا لرزنایی بغل بشینید بیا من بیا از این بیایی. بچه ها شما بار کنین گیلک هم میای میبره بیای میگم بچه خاله حالی چه کار میشه همین دو خروار گندم مایشته میشه آخه بچه خاله جو دو خروار گندم 6000 روپیه فرق کرد آخه روزی که من به شما گندم ها فروختم به 130 و 104 بود به شما به 100 دادم حال گندم برسیده به 130 روپیه اما نمیگم شما بگین پولاشو کنخ بدادیم دیگه خب بدادیم صحیحه خب نمدیم نبردین گندم ها فروختیم حال گندم و همین برسیده که خود چه من گفتیم نه یا ما گندم ها خو خرمنا خو لط کردیم بیایم گندم ها خو ببرین دیگه ما که پولار بدادیم گندم ها رو بخریدیم و الاخر فیزا تیر شد برات کار خو حالا که با گندم بالا رفته با شما میگه ما چون بالاتر رفته بیشتر دیگه هم شما میایم پول بدیم من خوب شما بچه خاله جو نگفتم که شما با یک ماه بعد بیایم یا 20 روز 15 روز بعد بیایم آخه خو هم گندم ها که لط شد که بیامدیم دیگه ما نوال شونیر شروع کردیم که نوال شهلی میشنیم شما حالی بیامده خب هم شما گندم ها خودم سر خرمن نبردیم هم سر جایی نچیندیم اونا نکشیدیم اونا رو عدل معلوم نکردیم که چند من نمیخرمن شما گندم کرده خب دیگه آماده شو کارا شما ما بخستیم بیامدیم دیگه 5-6 روز میشه آخه مخیر من لط کردم 5-6 روز میشیم زنگ میزدیم میگفتیم برادر گندم شما تیار کرده آمادیه بخستیم بیایم ببریم ما پول کرای رم ری کرده بودیم هم سچرخ مینداختیم هم موتر خو مینداختیم میآوردیم در سرا موتر میکردیم دیگه ما هم دهن گوشی به شما نگفتم حالا که بچه خاله گندم گرون شده ما هم به طمع به امید یک وسیله برمیداریم میگم بلکه 4 روپیه گرونتر شه که خرج مصرف ما برسونه یعنی بچه خاله شما میگین چنده دیگه ما به شما پول بدیم من 30 روپیه گرونتر شده 6000 میشه 200 من یعنی 6000 دیگه ما به شما بدیم دیگه بچه خاله جو عباس جو برارم ای وقتی برو پیش بابا سه چرخی بگی یک موتر بشی برو قرار کرده پیش بابا بابا 6000 دیگه هم بسو به جلو خواهمت سه چرخی هم بگیر وقتی بیا قرار کرده سه چرخی نگیره مید گل همسایه ما سه چرخ بربوری داره امید میگم که ببره گندم خودیار خواهم یک ذره برو خوب باشه گندمای نبوره نه یک سیر من بعد این جگه یک سیر خودی خوب شهر نمیبرو وقتی برو پولار بسو بابا من همین جگه پیش بچه خاله میستکم برو پولار بسو وردار بیا که پول از دینار بدین 6000 دیگه اینا گندم ها خور داریم ببریم برو به شرط بچه خاله که دیق نشیم از این کارش آدم دیگه نمیشه دیگه بازار همین حال بالا رفته گندم دیگه چیکار کنم بازار همینه خب بچه خاله ما که اونا را شما بخرینی دیگه پولای هم بدادیم دیگه خب می آمده میبردیم گندم ها خورد خب ما به شما 500 پول کرا ندادم که گفتم ورداریم اونا رو با بیاری ولی میگی می آمده میبردی ما که میبینی که یک سر دارم 1000 سودا خب یک سر داره همه میتونن همه ما بیکار رستشون کوچه میتر میکنی یا تو میامد یا عباس میامد یا پیار تو میامد یک کدوم شما که 3-4 براریم خب بچه خاله همیه می آوردن اینا که شما بگردن خو گرکین پول کرای را ما بدادم دیگه من خو نرسیدم که حالی بیاره دیگه کدام این برا رو باید گندم ها رفتم خوشک زنگ بزنم بگردیم بابا بیا بودیم گندم ها نه بابا چرا؟ بابا جنجال کردیم چی جنجال کردیم؟ چه جنجال میکردیم؟ بابا همین 15 روز پیش خودی اینا گپ زد که گپ پر خلاص کرد به من 100 روپیه خب 20000 روپیه میشد پولاکای را همون روز ببردم دست دادم 5 سدم سیوا دادم که هر وقت گندما خرمن کردین لط کردین به موتر خوب بندازیم به موتر خود یک موتر دیگه درس را بیاریم خب همه برفتیم میگه شما نامدین حال گندما بالا رفته ما نال شنید نال شلیار میشونیم تا شما نامدین گفتم ما پولا خلاص کردیم بدادیم نه میگه من 30 روپیه بالا رفتم این کار بازی کار چی کار دارم پولا خورم بودم جلویتر و داخل نسا گفت
با دگر پول بودم برای اینا. من چی ما گفتم 6000 دیگه هم بیاره. 6000 دیگه هم بیاری؟ ما برات پول آمده بابا حساب کجیران خلاص گفتم تا پولا رو نیاری یک دونه نمیبرم. فازوی دیور خسته بیامی دو خان گندمار کو می آوردی با 6000 رای میکرد. بابا کجی گفته یک کپی هم نمیبرم تا پولا نیاری. بعدی آمده دیگه راست میگه بابا چه خالی و کار خوبی نه. کجی تو زد کاری هسته. بده بابا خیر. میبینی بابا چه خالی داری اشته نه. یعنی چی چنمانی نزنه خودی او؟ نه بابا هیچ چی به درد نمیخوره بچه خاله و بچه خاله هیچ هر چی خودی چه نمیزنیم انگار هیچ نه پول بیاری یعنی باباجی ما چی نگفتیم؟ نرفتیم پیشی بابا نه ما بابا بدیم پول خیره بگیره اینم 6000 7000 بدیم یا چی میوردشتیم 7000 بده برو پول کار برو گندما رو میاریم بابا خوبه میگو عدل مقبول اینو بار کنی بردن بیارین دیگه اینو میگو بله سعی کن گندما بیترترک سعی کنه که چیز نکنه که با همه زنگا و چه دارم گدوات کنه بده باشه مادر خوب نگاه میکنه عباس خلاص شو یک بوجی دیگه هسته خوبه لالا یا عزیز بگه این کمک رو برو بله جوان بقید این وزیفه منیه برو دیگه خود شما بوقتی ما نگست خلاص بخیر همونجا بشین بله بخیر بریم بالا شیم بسم الله الرحمن الرحیم بله بخیر خلاص بسم الله الرحمن الرحیم